زمان تعمیر موتور ما با چه چالش‌هایی روبرو هستیم و وقتی میخوایم یه موتور رو جمع کنیم چه مشکلاتی پیش میاد برای مکانیک و کلا درگیر چه چیزهایی هستیم. اولین چیزی که هست شستن قطعات و پیدا کردن خرابی‌ها و مشکلات هست که یه میلنگ و سیلند رو ببینیم با هم دیگه چطور تمیز میکنیم و میشوریم کانالاشونو. میلنگایی که تکنولوژیشون قدیمیه و این سوراخ متحرک رو به جای اینکه از این بالا بزنن به سمت ثابت از اینجا زدن و یه کورکن بستن، این میلنگا برای تمیز کردنش این کانال رو ما قدیم پولکار در می آوردیم و قلاویز می زدیم، حداقل توی شهرستان این کار میکردیم، پیچ آلنی می بستیم. ولی اینجا توی تهران تراشکارا انجام نمیدن. حالا برای تمیز کردنش ما چیکار میکنیم؟ دیدین از این فنر رنگا ور میداریم و از این سوراخ روبروی ثابت میکنیم، یه ذره سرش رو ببینیم کج کردیم که بره داخل این کانال اوریب. یه ذره سخته ولی میره و تمیز میکنه. کل کانالا رو هم با همین سیخا ما تمیز میکنیم. کانالای سیلند هم که خیلی باز به نسبت راحت تره دیگه، اینا رو شستشو، فرچه، سیخ زدن، هر کاری که بگی به هر حال چقدر بشوری بازم کمه و ما اینا رو میدیم قطع شوری و بعد میدیم کارواش، گازوئیل میزنیم، میدیم کارواش، بعد میاریم با گازوئیل و بنزین باز میشوریم. بازم آخر سر میبینی که یه جایش باز کثیفه و بازم کم کاری کردی. توی این سیلند موتور وقتی آوردیم پایین انقدر کثیف بود سیلند که ما متوجه نشدیم این سیلند قبلا دوخته شده، از این بغل کار شده، بتونه شده بود، رنگ شد، کثیف هم بود. نه بعد زمانی که از تراشکاری اومد ما متوجه شدیم که اینجا یه ترک داره. به خاطر اینه که میگیم موتورا رو بشورین یه چند ساعت کار کنه بعد بیارین که موقع باز کردن بدونیم نشتی ها از کجاست، مشکل سیلند رو توجه بشیم، قطعات رو ببینیم. ولی متاسفانه این انقدر کثیف بود که اون موقع ندیدیم، تراشکارم متوجه نشده بود. بعد از اینکه سیلند آوردن ما دیدیم که اینجا یه ترکی هست، خوشبختانه دادیم دوختنش و دیگه مشکلی نداره. ولی خب اگه قبلش متوجه می شدیم شاید تصمیم می گرفتیم حتی سیلند رو تعویض کنیم، چون قبلا هم سر تا سری دوخته شده. البته که این قسمت رابه و مشکل چندانی نخواهد داشت، ولی خب باز ممکن بود تصمیم چیز دیگه‌ای باشه. قبل از اینکه کلی خرج سیلند کنی بوش بزنی جا، واقعا ممکن بود حتی تعویضش کنیم. بریم ببینیم بقیه چالشایی که موقع تعمیر موتور پیش میاد چی هستن. مورد بعدی که ما روی این موتور داشتیم اویل پمپش بود. ما اویل پمپش رو موقع شستن قبل از اینکه حالا بیایم مثلا موتور رو شروع کنیم باز کردیم، دنداش سالم، این بوش برنجی که اینجا میبینید سالم بود و آوردیم و جمع کردیم، دوباره بستیمش. اما وقتی که بستم متوجه شدم که این چون دنده در نمیاد، این پوسته در نمیاد، مشخص نمیشه، متوجه شدم بوش جلو خیلی لقه. یعنی بعد از اینکه رو سیلند بستم متوجه شدم خیلی چالیش زیاد دنده و ممکنه میل بعداً ببره بر اثر ضربه و یا اینکه کلا هوا بکشه و روغن خوب نکشه. مورد بعدی این سیلند چون قبلا ثابت تراشی شده، وقتی ثابت تراشی میکنن از کف کپا ور میدارن، کپا رو میبرن پایینتر، تنگش میکنن سیلند و بعد دوباره میارن سر اندازه میکنن. این اتفاق که میفته اویل پمپ چون روی این موتور روی کپه خانه یکه، اویل پمپ دندش نزدیک میشه به این دنده میلنگ که ما حالا از طریق این واشرهای دستساز خلاصی دنده رو خودمون تنظیم میکنیم. اینم مورد بعدی که روی این موتور داشتیم. بریم کم کم جمعش کنیم و ببینیم بازم چه مشکلاتی پیش میاد، حالا غیر از کارهای معمولی که اتفاق میفته. گاهی وقتا میتونه هرس شدن یه پیچ براتون یه داستانی درست کنه که خودتونم درگیر بشین باش. میریم کم کم جمع میکنیم موتور رو. ممنون دوستان که
لطف میکنین لایک میکنین و ما رو سابسکرایب کنین اگه علاقه مندین. گرفتی؟ خیر، واشرشو بیار، واشر سینی رو. بریم ببینیم دیگه چه خبره روی موتور. یکی از چالشایی که ما روی موتور همیشه داریم این بیرون زدن این واشرهای کاغذی است. هر چسبی بزنی، چون دست موتورها وصله، ما همیشه این داستان داریم. من با چسب رازی، چسب همه کاره یا آهن که میگن میزنم واشر رو دیگه. بعدها کندنش هم خیلی سخت میشه، چه برسه این که بخواد بزنه بیرون. این پیچا مهرام همیشه شل میکنه چون به دست موتور وصله. ما با چسبای رزوه میبندیم. اینم همینطور. این پیچا رو چیکار کردی؟ ایناش مثلا پیچا خیلی، این موتور پیچ کم داشت، رفتیم کلی واشر رو اینا به هر حال گرفتیم آوردیم. این پیچای نو رو گرفتیم که ببندیم استفاده کنیم، خیلی کم بود رو موتور. این پیچ نوه، ببینین در مقایسه با این یه بار بستم 2 میل کش اومده. رزوهش هم از ریز ژاپن تبدیل به میلیمتر شده. این کیفیت پیچ و مو رو باید ببریم همه رو عوض کنیم، جنسش خوب نیست. یکی دیگه از درگیری‌هایی که ما با این موتور همیشه داریم، به خاطر اینکه قطعات آلومینیوم خیلی داره، مثلا سینی رزوهاش همش آلومینیومه، خیلی آمار هرس شدن این پیچ‌های سینی زیاده از دو طرف. پیچ‌های کارتر اینا همه رو قبل اینکه ببندیم ما دادیم فنر زدیم، همه رو درست کردیم، پوست عقب پوست جلو. اما با این وجود بازم یه چیزای همیشه در میره. مثلا ما کل رزوه‌ها این نگاه کردیم ولی پوسته گیربکس که بسته میشه اینا هرز بود و ما بعداً متوجه شدیم، مجبور شدیم بعد از اینکه بستیم همه رو بدیم فنر بزنن تا موقع بستن مشکلی پیش نیاد. موتورهای قدیمی، موتورهای جدید شاید مثلا برای بستنشون شما ابزار مخصوصی بخواین، نمیدونم یه کاسنمد جازنی چیزی بالاخره همیشه نیاز دارن جدید. ولی این قدیمی ها بیشتر آمار آچار گرفتن برای اینا واقعا بالاست. یعنی هر جور نگاه میکنی یه پیش یه گل مختلفه. مثلا جدیدا درسته که اون ابزار میخواد ولی مثلا بوکس 70 نمیخواد. سر میلنگ این موتور یه بوکس 70 لازم داری، بوکس 24 22 برای سرسیلند، 24 27 برای یا تاقانا. خلاصه که هر پیچی که میبندی یه رزوه مختلفه و مجبوری ابزار زیادی داشته باشی برای اینجور موتورها. دورچین این موتور خیلی زیاده. یکی از اذیتایی که دیگه‌ای که ما رو کرد این موتور، این پوسته سردکن ما تعویض کردیم. این پیچ هم در رفته بود از دستمون، هرز بود، بعد از کار دادیم درست کرد. این پوسته رو ما عوض کردیم. ببین اینا ایرانی معمولا میدن ریختگری داخل ایران، ممکنه نامیزون باشه. این سر جلوش حالا چیه داستانش که باعث شد این لوله رو بکشه. ببینین یه قطعه‌ای که استاندارد نیست چقدر میتونه شما رو اذیت کنه. این لوله رو سر جاش قرار نمیداد، یه مقدار این ور اون ور کشیده بود. بعد در نتیجه این لوله هم این لوله رابی که این زیره رو از سر جاش جابجا کرده بود. و ما که اومدیم واتر پمپ رو بستیم، وقتی که این قفل واتر پمپ رو میبستیم، لوله‌ش رو میبستیم، لوله توی زاویه نبود با لوله روبروش. الان اگه دقت کنین چقدر زشت چسب کاری کردیم این دور برو، چاره‌ای چون نداشتیم. ببینین این مشخص این لوله سر جاش نیست. حالا یا مشکل از این لوله است که قبلا عوض شده و استاندارد نیست، یا همین دره که ما عوض کردیم. من حدس میزنم این دره، چون سمت عقبش هم ما رو اذیت کرد روی این لوله. فکر میکنم این در مشکل داره. به هر حال کاریش هم نمیشه کرد، مجبوریم اونو تعویض کنیم. به خاطر همین دیگه قفل رو نبستیم که لوله توی راستا قرار بگیره. کلی هم چسب زدیم. متاسفانه یه کار زشته این حرکت، ولی خب چاره نیست برای اینکه آب نده. اگه میبستیم پیچم اصلا لوله توی زاویه دیگه قرار میگرفت، 100% آب میداد. مثل همیشه دوستان موفق باشین دیگه، اذیت دیگه ای نداره. انشالله که میندازیم بالا و روشنش میکنیم و تمام.